سلام بچه‌ها، وقتتون بخیر. امروز داریم میریم اینکه یکی از کشتی سازی‌های آمادان رو راه‌اندازی کنیم. یکی از همکارا با اون از آقای شهرانی چند تا کلاینت رو می‌بنده. خود بنده هم قراره برم روی دکل و لینک روی دکل رو براتون نصب کنم. بریم که داشته باشیم. حالا قبلش گفته بودم داریم میایم برای چی که چه کاری انجام بدیم. کمربند ایمنی رو برم حالا بهتون بگم، کمربند ایمنی رو ببرم حالا بهتون بگم کجا استفاده میشه. بریم سمت چیز. امروز اومدیم لینک یک کشتی سازی رو راه اندازی کنیم. نصب سمت مشترک کلاینتش باید انجام شه. حالا فیلم برداریش هم میکنم که چه رادیویی قرار نصب شه، کجا قرار نصب شه، چطور قرار نصب شه، همش هست. با ما باشید. حالا این رادیو قرار نصب بشه. حالا میبینید بست و اینا هم داره، این پایه‌ای داره، ابزارمون هم اینا. حالا فعلا این سمت هم بیاریم. با جر ثقیل قراره بریم بالا. قراره بریم بالا. این سبد رو میبینید، سبد آبیه، هم که این بغله. قراره آقای شهرانی بره بفرستیمش تو سبد و بره بالا. قراره این بالا نصب شه سمت کلاینت، سمت مشترک رو قراره نصب کنیم. بعدش بریم برای ادامه کار. جر ثقیل هم تازه داشتن تعمیرش کردن، به مشکل خورده بود. سبد هم بگیریم. آقای شهرانی بچه‌ها همونطور که می‌بینید مسخره‌مون کردن، گفتن کمربند به درد نمیخوره، یک کمربند دیگه نیاز داشت که ما نداشتیم. اینا گفتن کمربند، ما فکر اینو میگن. اینو آوردیم تهش هم به کار نیومد. دارن تست میکنن تازه اینو، ببینیم کجا میرسه. شهرانی هم پیگیره، مدام سبده رو چک میکنه، قرار بره تو سبده. آقای شهرانی رو داریم. الان میخوام بره تو مربع بالا. بالاش میخوام بزنه. بالای مربع ها. آقا حلالش کنید. شهرانی بالاخره رسید بالا. نکرد دو دستی کار بود. بیا خوبی اصلا نکرد با دو دست. اما داره پیشنهاد میده چیکار کنیم. تاب کابل هم بگیریم. این تابا قبل بالا رفتن نمیشد گرفتش، چون حالا هنوز سمت کابل سوکت نزدیم. اینو درست درمون بگیرم اینجا باشه محمد اون بالا. چقدر بازی داره، سخته خورده این بالا کار کردن. چه اومدیم از بالو به محمد نگاه کنیم. بریم کابلو براش بدیم پایین. کابل رو از اینجا میدم پایین، از اینجا کابل میدم پایین. بچه آقا محمد بعد اینکه کانفیگا داخل انجام دادیم و یه تیون زدیم داره میاد پایین. سقوط من در خودمه، سقوط ما مثل منه. نهارش میکنه.
محمد سالمی؟ تموم کردی؟ الان برات میندازم. وایسا. دارم، چسب دارم. بریم برای آقا محمد چسب بیاریم. یه طوری انداختم که دیگه نیفته. اما خسته هم نباشی. همون حساب داره نه وقتا سری میخواد تمومش کنه. آیتی اینجا شمایی؟ چرا کج شدی یا؟ الان محمد رو میاره رو سرمون. محمد خسته نباشی. سلامت باشی. آقا دست در نکن. باشید. خدا قوت، خدا قوت. بچه سمت کلاینتشو بستیم، سمت مشترکو بستیم، بریم روی دکلش هم ببندیم. انشالله که خیره. آقا راضی بودی؟ به به. استرس مردم. فقط طوری که بالا وایسا بودی کج وایساده بودی. نه زیاد شدم سر جهتش. جزیره مینو. جزیره مینو لعنتی. این دنبال چی داشتم میگشتم؟ چی؟ فلکه فرودگاه اون هواپیمایی که بالاشه. داشتم چشش میگم اون رو پیدا بکنم. یا آخر با گوگل مپ. گوگل مپ کار داره. والا کار داره. یه فلی بزنیم. چی بزنیم؟ یه فلی کثیفی بزنیم. بچه‌ها لینک رو بستیم اومدیم یه نهاری بزنیم. با آقا محمد. یه جای اسم ساندویچی هم برند محبوب. انرژی بریم برای بقیه‌اش. برای ادامه کار. برای ادامه کار. اومدیم سمت دکل رو ببندیم، کلاینتش رو بستیم زود. دکل اون بالا، حالا خودم قراره برم نصبش کنم، سمت کلاینتش هم نشون بدم. اون پایینم آقا محمد داره سوکت میزنه. اون سمت تقریبا اون جلوهاست، سمت جایی که کلاینت رو بستیم. حالا بریم فیلمی هم این پایین بگیریم ببینیم چندیم. این سمت هم من بستم یه دونه چیز، دو تا کلم سویچ زدم آماده کردم اینجا رو. اومدم کابل سوکت زده داره تحویلمون میده. رفتم بالا، اگه تونستی زوم کنی. ای ترابی بچه آموزش رو گذاشته بودم و کمربند چطوره، حالا باز دوباره میذارم ازش. یه توضیح من ندادم سر همین بود. الان بریم بالا بذاریم انشالله که
خوبم بگیریم ازش. مرحله بستن آنتن و سیگنال گیریش. ماشاءالله پسر. کمربندش هم داره محکم میکنه که دیگه بعد شروع بکنه به بستن آنتن و متراژ کابل که باید شده بشه. بچه ها لینکشون هست کردیم، یه ارتباط خوبم گرفت با سیگنال 45 وصل شد. یه نمای آخر کارم بدیم و دیگه خدافظی. به اون قسمت وصلش کردم که تو ویدیو زوم کردم، اونجا ها بود تقریبا.